بسیارم ممنون، متشکرم. و اما سوژه دیگه در ارتباط با شنیدن صدای قلب هست. افرادی هستن یا پیش میاد که در واقع صدای قلب خودشون رو میشنون و این باعث میشه که این صدای قلبی که در گوش شنیده میشه ایجاد انگزایتی بکنه و یک نگرانی برای شخص به وجود بیاره. دلیل این مسئله چه هست دکتر و چه مشکلی میتونه باشه که به این شکل خودش رو بروز بده؟ درسته. ببینید خوب شد اتفاقا این سوال رو شما پرسیدین، به خاطر اینکه یکی از عزیزان الان تقریبا مدت بسیار زیادی هستش که از من خواسته بودن راجع به صدای در گوش توضیح بدم که متاسفانه اصلا فرصت نشد، ولی خب این یه بهانه‌ای شد که راجع به این هم صحبت کنیم. به طور کلی ما انسان ها 3 جور صدا میتونیم تو گوشمون بشنویم. یکی صدای قلبمون هستش. صدای قلب رو افراد عادی هم میتونن بشنون، به ویژه هنگامی که روی سمت چپ قلب، سمت چپ بخوابن. شبا وقتی شما روی سمت چپ میخوابین در اکثر اوقات ممکنه که صدای قلبتون رو به صورت خفیف بشنوین. منتها این فرم فیزیولوژیک و فرم عادی هستش، ولی بعضن شنیدن صدای قلب و اون گروم گروم کردن صدای قلب یک حالت غیر عادی ممکنه که پیدا بکنه. عللی که میتونه باعث بشه که فرد ضربان قلبش رو به مقدار خیلی شدید و آزارنده‌ای بشنوه که بعضا حتی مانع خوابیدن فرد میشه و حتی این حالت رو در هنگامی که روی سمت راست خودش میخوابه حس میکنه، اینها هستش. یک، کسانی که کمخونی های خیلی شدید دارن، به ویژه کمبود آهن خیلی شدید دارن، این افراد صدای قلب خودشون رو ممکنه بشنون. 2، کسانی که کمبود ویتامین B1 یا تیامین دارن یا بیماری بری دارن، این حالت رو ممکنه داشته باشن که البته این حالت امروز کم هستش. 3، کسانی که باردار هستن. 4، کسانی که پرکاری تیروئید دارن. 5، کسانی که اضطراب خیلی شدید دارن. 6، کسانی که قهوه زیاد میخورن، به ویژه بعد از 6 شب و به اصطلاح نزدیک‌های خوابیدن قهوه میخورن یا چای پررنگ زیاد میخورن. دیگه کسانی که یک سری قرص‌هایی که خودش تپش قلب میاره استفاده میکنن، مثلا قرص‌های سرماخوردگی که حاوی پزودوافدرین یا سودافت هستش، در این افراد هم به اصطلاح این افراد میتونن صدای قلب خودشون رو بشنون. همچنین در کسانی که فشار خونه‌شون خیلی بالا هستش و غیر قابل کنترل هستش، این افراد ممکنه که صدای قلبشون رو بشنون و این حالت آزارنده باشه. پس این یک. دومین صدایی که انسان ممکنه که بشنوه، اینجا یک چیز خیلی جالبی رو عرض کنم. یکی دیگه از عللی که فرد ممکنه صدای قلب خودش رو بشنوه وکس توی گوش هستش. وقتی که وکس یا سرامن توی گوش خیلی جمع میشه، به صورت که حالت ایمپکت پیدا میکنه، یعنی کاملا گوش رو میبنده، فرد صدای قلب خودش رو ممکنه که بشنوه. یه پدیده خیلی جالبی هستش که وارد جزئیاتش نمیشم. منتها ببینید وقتی که صدای قلب از طریق کاروتید یا شاهرگ ها به طرف بالا میره و وارد جمجمه میشه، به صورت پالس وارد جمجمه میشه، در مجاورت یک استخوانی قرار میگیره به نام پتروس بون در کف جمجمه و این پالس قلب به اونجا منتقل میشه. منتها از اونجایی که این پالس نهایتاً اون ارتعاش به پرده صماخ میرسه یا تیمپانیک ممبرین میرسه، در شرایطی که گوش انسان سرامن نداشته باشه و به اصطلاح پاک باشه و اون مجرای گوش خارجی باز باشه، در نتیجه این ارتعاش که از قلب به اصطلاح به طرف بالا میاد به پرده صماخ منتقل میشه و خنثی میشه و میره بیرون. یعنی کاملا برعکس اون حالت که فرد از بیرون صدا رو میشنوه که از بیرون پرده صماخ مرتعش میشه که میره داخل گوش، اینجا برعکس هستش. منتها هنگامی که سرامن وجود داشته باشه، این انتقال به خارج از گوش صورت نمیگیره و این حالت رزونانس پیدا میکنه. یه مثال عرض کنم، شما اگر فرض کنیم از این بلندگوهایی که خیلی بزرگ و قوی هستن و اون ووفر دارن که به اصطلاح صدای بم ایجاد میکنه، اگر شما برین یک مثلا یک سینی یا یک کتابی جلوش قرار بدین که
به اصطلاح ببندین اون مجرای ووفر بلندگو رو، میبینین که همون صدا هستش ولی شروع میکنه مرتعش شدن و این همون پدیده هستش که در اینجا اتفاق میفته. پس در نتیجه افرادی که صدای قلبشون شدید میشنون حتما باید مراقب باشن که ممکنه مسئله سرومن باشه در داخل گوش. دومین صدایی که انسان میشنوه یک صدایی هستش که مثل آبشار میمونه، یک صدایی که حالت آبشاری داره و مثل فواره یا مثل حالت فشفش صدای قلب هستش. یعنی مثل صدای قلب حالت عادی نداره، بلکه یک طنینی هم بعدش داره که حالت مثل آبشار تولید میکنه. این حالت رو کاملا غیر عادی هستش، یعنی در هر حالتی این صدا غیر عادی هستش، فرم فیزیولوژیکش رو نداریم. این افراد کسانی هستن که یا مثلا بیماری های دریچه قلب دارن، به ویژه نارسایی آئورت دارن، یا ممکنه که یک سری بیماری های مثل تنگی رگ های در داخل کاروتید یا شاهرگ داشته باشن به مقدار خیلی شدید، یا تنگی رگ در داخل مغز داشته باشن. به ویژه یک بیماری هایی هستش که فرد به صورت ژنتیکی و ارثی رگ‌های داخل مغزش یه خورده حالت تنگی پیدا میکنن به خاطر به اصطلاح تکثیر سلول‌های عضلانی جدار رگ، که این افراد بیشتر خانم‌های جوانی هستن که صدای قلبشون رو میشنون و درصد قابل توجه این افراد همزمان با اینکه این تنگی در رگ‌های مغزشون وجود داره، در رگ‌های کلیه‌شون هم وجود داره، به نام فایبروماسکولار هایپرپلژیا بهش میگن و این افراد از فشارخون‌های بسیار شدید رنج میبرن. درچه خانم‌های جوانی که صدای قلبشون رو میشنون ولی نه صدای قلب بلکه یک صدای فشفش خیلی شدیدی میشنون و فشارخون هم دارن، حتما باید یه سونوگرافی داپلکس یا داپلر رنگی کلی انجام بدن که نکنه اون بیماری فایبروماسکولار هایپرپلژیا رو داشته باشن. اینم پس دومین حالتی هستش که فرد صدای قلبش رو میشنوه، اما صدای غیر عادی هستش. اما سومین صدای غیر عادی که در گوش شنیده میشه که به نام تینیتوس بهش میگن یا رینگ بهش میگن یا صدای سوت کشیدن بهش میگن، که خیلی هم تلفن میشه از ایران یا از کشورهای دیگه یا از خود آمریکا تلفن میشه که میگن من گوشم سوت میکشه، من چیکار باید بکنم؟ اولا که این خب توی فیلد کاری به اصطلاح داخلی، دکتر داخلی یا دکتر کلیه نیست، ولی من یک توضیح خیلی مختصری خواستم عرض کنم. اولا که حدود 5% افراد از این عارضه رنج میبرن، یعنی گوششون سوت میکشه. حالا الزاما این سوت کشیدن نیست، بعضا صدای مثلا زنگ میاد، بعضا صدای بوق میاد، یعنی ممکنه که فرکانسش هم بالا نباشه، فرکانسش ممکنه که پایین باشه. این صدا میتونه ثابت و دائمی باشه، ممکنه که یک چند ساعت اتفاق بیفته و بعد خوب بشه، دوباره اتفاق بیفته، ممکنه تو روز باشه، ممکنه تو شب باشه، ممکنه یک طرفه باشه، ممکنه دو طرفه باشه. تقریبا در اکثر اوقات این صدا غیر عادی هستش و حالتی نداریم که فرد تینیتوس یا رینگ یا سوت کشیدن گوش داشته باشه و این حالت نرمال باشه. علل شایعش رو من عرض میکنم و امیدوارم اون عزیزمون که چندین بار از من سوال کرده باشن به هر حال از این پاسخ تا حدی متوجه قضیه شده باشن. یکی از علل شایعش افرادی هستن که بالای 60 سال هستن و شنواییشون شروع میکنه کم شدن. اکثر کسانی که بالای 60 سال هستن و شنواییشون شروع میکنه کم شدن، همزمان با کاهش شنوایی از این مسئله تینیتوس یا زنگ یا سوت داخل گوش رنج میبرن. این یک. دو، کسانی که همیشه در معرض صداهای خیلی بالا هستن، مثلا کسانی که دارن همیشه هدفون تو گوششون هستش و موسیقی رو با صدای خیلی خیلی بلند گوش میدن، یا کسانی که مثلا توی جاده سازی هستن و از این مته هایی که جاده رو مثلا آسفالت رو سوراخ میکنه استفاده میکنن بدون هدفون، یا کسانی که تو فرودگاه هستن، توی باند فرودگاه کار میکنن و هدفونه مثلا خوب کار نمیکنه. این افراد در عرض مدت کوتاهی به خاطر صداهای بسیار شدیدی که وارد گوششون میشه آسیب میبینه گوششون و این افراد تا آخر عمر ممکنه که گوششون سوت بکشه. علت دیگه بیماری های داخل گوش هستش، مثلا کسانی که اوتیت مدیای حاد یا مزمن دارن، کسانی که بیماری دارن به نام اوتوسکلروسیس، کسانی که سرومن در گوش دارن. همین واکس یا سرومن گوش همچنین میتونه تولید تینیتوس بکنه و یا تولید همین سوت کشیدن گوش بکنه.
دیگری بیماری های عصب گوش هستش یا عصب شنوایی هستش که اون بیماری ها هم میتونه باعث این حالت بشه. و دیگری بیماری های داخل مغز هستش، در صورتی که فرد اون مسیر عصب شنوایی که وارد پایه مغز میشه و بعد قسمت تمپورال یا قسمت پیشانی لوب مغزی میره، تو همین مسیر هر جایی که متاثر بشه فرد میتونه گوشش سوت بکشه. در نتیجه یه نفری که فرض کنیم تومور ناحیه گیجگاهی یا ناحیه تمپورال مغز داره یا مثلا سکته کرده در اون ناحیه، ممکن هستش که دچار سوت کشیدن بشه. پس این هم یکی از علت دیگرش یک سری داروها هستن. یک سری داروها هستن که میتونن باعث سوت کشیدن گوش بشن بدون که شما خودتون بدونین. مثلا کسانی که لیسیکس یا فروسماید مصرف میکنن، دیورتیک با دوز بالا، و یا اینکه کسانی که این دارو رو مصرف میکنن و همزمان بیماری کلیه شدید هم دارن، این افراد خیلی در ریسک این هستن که گوششون سوت بکشه و اون اثر لیسیکس یا فروسماید هستش روی داخل گوش وارد مکانیزمش نمیشه. همچنین آسپرین اگر با دوز خیلی بالا مصرف بشه، البته نه دوزای معمولی نه، ولی مثلا با دوز بالای 6 تا 8 گرم در روز اگر کسی آسپرین رو مصرف کنه، ممکنه که گوشش شروع کنه به سوت کشیدن. همچنین کسانی که مثلا یک سری قرصایی که مثلا برای مالاریا استفاده میشه یا قرصایی که ضد آریتمی قلبی هستش، میتونه تولید سوت کشیدن در داخل گوش بکنه. درمان سوت کشیدن در داخل گوش بسیار درمان مشکلی هستش. آیا دارویی وجود داره که برای سوت کشیدن گوش مفید باشه؟ خیلی داروی زیادی ما نداریم، فقط 2 تا گروه دارو وجود داره. یکی قرصای بنزودیازپین هستش، به ویژه زنکس یا آلپرازولام. در چه کسانی که گوششون سوت میکشه میتونن به مدت خیلی محدودی از این قرص زنکس یا آلپرازولام استفاده بکنن. یکی دیگه از داروهایی که استفاده میشه قرصای ضد افسردگی نسل اول هستش، نه مثل فلوکستین و زولافت و سرترالین و ولبوترین و اینا، نه، قرصایی که ضد افسردگی هستش و مال نسل اول هستش، مثل امیپرامین، نورتریپتیلن، امیتریپتیلن. اینا دیده شده که در یک سری شرایط خاصی میتونه باعث بهبود زنگ زدن یا سوت کشیدن گوش بشه. منتها درمان اصلی تینیتوس یا سوت کشیدن گوش این هستش که خود اون بیماری اصلی، حالا وکس داخل گوش هستش یا بیماری های داخل گوش هستش، بیماری های مغز هستش، مصرف دارو هستش، اون بیماری اصلی درمان بشه. در خیلی از موارد فرد اون بیماری اصلی رو هم که درمان کنه، اون گوش سوت کشیدن گوش کماکان باقی میمونه و اون به خاطر یک فنومن خیلی جالبی هستش که وارد جزئیاتش نمیشم. اگر روزگاری وقت بشه توضیح خواهم داد که وقتی که فردی اون سیگنال های عصبی و سیگنال های شنوایی مرتباً وارد گوشش میشن، وارد مغزش میشن و تولید تینیتوس میکنن، بعد از یک مدتی یک حالت کاندیشنال در داخل نورون های مغزی ایجاد میشه که باعث میشه که اون نورون های مغزی دیگه اون سیگنال رو در داخل خودشون ایجاد بکنن. در چه شما حتی اگر بیاین اون عامل اولیه رو هم از بین ببرین، اون سوت کشیدن گوش هیچ وقت از بین نخواهد رفت. در چنین حالتی افراد رو مراجعه میدیم ما به کلینیک های تینیتوس. یعنی یک جاهایی هست در آمریکا که من فکر کنم در ایران هم 100% باشه، کلینیک ها یا درمانگاه‌هایی هستش که مخصوص همین تینیتوس یا سوت کشیدن گوش هستش که اون وقت اونجا از روش‌های مختلف استفاده میکنن، سیگنال های خاصی رو وارد گوش میکنن که بتونن اون به اصطلاح سوت کشیدن گوش رو از بین ببرن، که اونم آیا ممکنه جواب بده و یا آیا ممکنه که جواب نده. به هر حال این به خاطر اینکه شما سوال کردین خواستم هم سوال شما رو جواب بدم، هم سوال این عزیزمون که چندین بار از من سوال کرده بودن. بسیار